درود به قسمت دوم دوره آموزش بوکس خیابانی جاویدان خوش اومدید. اگر اولین قسمت از این دوره هست که دارید میبینید، لطفاً ادامه این آموزش رو نبینید و برید از قسمت اول شروع کنید و آموزش ها رو مرحله به مرحله ببینید، تمرین کنید و بیایید جلو تا به خوبی از این دوره نتیجه بگیرید. در این قسمت در ابتدا یک سری موارد هست که خدمتتون توضیح میدم و بعد میریم سراغ آموزش با جزئیات جابجایی و تغییر زاویه اصلی و پایه رزمی که توی بیشتر رشته‌های رزمی و حالا دفاع شخصی ازش استفاده میشه. خب از این جابجایی ما توی رزمی، توی دفاع شخصی استفاده میکنیم. این تغییر زاویه است، قبلی جابجایی بود، تا توی جابجا شدن نسبت به افراد معمولی که برای جابجا شدن راه میرن یا به این صورت میچرخن و قوانین مناسبی رو برای حفظ تعادل رعایت نمیکنن، برای اینکه بخوان انتقال نیرو بدن، برای اینکه بخوان در مقابل هول مقاومت بکنن، برای اینکه بخوان زیر ضربه‌ای رو خالی بکنن و جا خالی بدن، عملکرد بهتری داشته باشیم و نتیجه بهتری بگیریم توی حالا دفاع کردن از خودمون و از کار انداختن حالا یک مهاجمی که میخواد به ما آسیب برسونه. این آموزش بسیار بسیار مهمه. لطفاً با دقت این آموزش رو ببینید، حتی چند بار ببینید که جزئیاتی که میگم به خوبی توی ذهنتون بشینه و جا بیفته. توصیه میکنم که نکاتی که میگم رو یادداشت کنید که هر بار که دارید تمرین میکنید باز ببینید که توی ذهنتون دوباره بیاد و بهتر توی ذهنتون جا بیفته. مورد اول اینه که حتما باید به مواردی که در قسمت قبل آموزش دادم مسلط شده باشید که بیاید سراغ تمرین و اجرای مواردی که توی این قسمت دارم آموزش میدم. توی قسمت قبل بهتون گارد رو آموزش دادم، فنر زدن رو آموزش دادم و انتقال وزن به جلو و عقب با کل بدن. خب باید انقدر شما روی این سه مورد تمرین کرده باشید که خیلی ساده، بدون اندازه‌گیری، بدون اینکه به دست و پاتون بخواید نگاه کنید، ساده وایسادید بتونید سریع گاردتون رو بگیرید و بایستید. و فنر زدنتونم به مرحله‌ای رسیده باشه که وقتی فنر میزنید بتونید حداقل 1 دقیقه به خوبی فنر بزنید و اصلا اذیت نشید، زانوهاتون اذیت نکنه، عضلات پاتون اذیت نکنه و کل عضلاتتون، همه عضلاتتون باید راحت باشه، اصلا نباید اذیت بشید. و در حالا مورد بعد که انتقال وزن بود، باید بتونید خیلی نرم و روون انتقال وزن رو انجام بدید و وزنتون رو ببرید جلو، بیارید عقب با کل بدن، حالا هم با اینکه پاشنه پاتون بلند شه، هم بدون اینکه پاشنه پاتون بلند شه. خب پس باید توی این سه تا به یک سطح خوبی رسیده باشید. برای همون انتقال وزن هم 1 دقیقه رو در نظر بگیرید که 1 دقیقه بتونید راحت و روون انتقال وزن رو انجام بدید. مورد دوم، ازم پرسیدید که آیا میشه از آموزش‌های این دوره در سبک‌های دیگه رزمی و یا MMA یعنی هنرهای رزمی ترکیبی استفاده کرد؟ در جوابتون باید بگم که بله و خیلی هم خوب میتونه این دوره بهتون کمک کنه. یعنی اصلا فوق‌العاده است. شما نمیتونید نمونه آموزش‌های این دوره رو هیچ جا پیدا کنید. چه یک فردی باشید که هیچ سبک رزمی کار نکرده باشه و چه یک فردی که سبک‌هایی مثل کیوکوشین، بوکس، کیک بوکس، مویتای کار میکنه، سبک‌های مبارزه‌ای کار میکنه، یا اینکه حالا MMA کار میکنید که ترکیبی از چند تا سبک رزمیه، این دوره آموزشی به شدت میتونه به شما کمک کنه که خودتون رو کاملتر کنید و عملکرد خیلی بهتری داشته باشید. اما یه موضوعی هست که باید حتما بهش توجه کنید که حالا اگر شما نیمه حرفه‌ای یا حرفه‌ای باشه دیگه خودتون میدونید. از چیزایی که توی این دوره یاد میگیرید، مواردی که بهتون آموزش میدم، ضربه‌ها، تکنیک‌های قفل و استراتژی‌هایی که یاد میگیرید، دفاع‌هایی که یاد میگیرید، شما باید با توجه به قوانین سبک یا مسابقه‌ای که داخل شرکت میکنید استفاده کنید. مثلا اگر بوکس کار میکنید، مسلماً نمیتونید از ضربه‌های آرنجی که من بهتون آموزش میدم استفاده بکنید. ما در واقع خودمون توی این دوره داریم MMA کار میکنیم، ترکیب چندین سبک رزمی، ولی تمرکز ما روی مبارزه خیابونیه.
ما علاوه بر این که میخوایم در مقابل یک نفر بتونیم به خوبی از خودمون دفاع کنیم، بتونیم از کار بندازیمش، بتونیم در مقابل چندین نفر بدون قوانین مسابقاتی از خودمون دفاع کنیم. یعنی اینجا دیگه قانون نداریم که مثلا فلان ضربه خطاست، ما بدون قانون میخوایم کار بکنیم. تمامی ضربه‌های کاربردی، تکنیک‌های قفل کاربردی و استراتژی‌های کاربردی رو میخوایم کار کنیم. خب شما حالا اگر مثلا کیک بوکس کار میکنی، توی یک سری استایلات باز نمیتونی ضربه آرنج بزنی یا تکنیک‌های قفل رو بزنی، تکنیک‌های گرفتن رو بزنی. به این موارد باید توجه بکنی و حالا از اون ضربه‌ها، از اون دفاع‌ها، از اون حرکت‌هایی که آموزش دادن و توی سبکت یا اون مسابقه‌ای که می‌خوای شرکت کنی خطا نیست، میتونی به خوبی استفاده کنی. ولی بهت قول میدم که وقتت رو هدر نمیده. هر سبکی که کار میکنی دیدن این دوره آموزشی به شدت بهت کمک میکنه. مورد سوم، ازم پرسیدید که آیا نیازه در کنار این دوره تمرینات بدنسازی داشته باشید، حالا بدنسازی رزمی یا اینکه برید باشگاه بدنسازی به روش پرورش اندام کار بکنید، بدنسازا کار بکنید، و اینکه تمرین انعطاف نیاز داشته باشید یا نه، و اینکه سقف انجام دادن تمریناتتون چقدره، تا چه اندازه میتونید تمرین بکنید که براتون مفید باشه اما باعث عضله سوزیتون نشه، بهتون آسیب نرسونه، که کاملا بهتون جواب میدم. ببینید، اگر شما داشتید بدنسازی کار میکردید یا یک رشته رزمی کار میکردید، همون روال رو ادامه بدید و در کنارش با این دوره هم کار بکنید به همون میزانی که توی قسمت اول بهتون گفتم. هر روز میتونید 20 دقیقه تا 1 ساعت یا حالا یه روز در میون 20 دقیقه تا 1 ساعت کار بکنید. حالا این 1 ساعت تا زمانی که داریم روی یاد گرفتن کار میکنیم و فشاری به بدن وارد نمیشه، شدت نداره تمریناتمون، تا 5 ساعت هم برسه هیچ مشکلی ایجاد نمیکنه. 10 ساعت هم بشه هیچ مشکلی ایجاد نمیکنه اگر شما تغذیه‌تون خوب باشه، خوابتون خوب باشه، بدنتون اذیت نکنه. وقتی که بدنتون بکشه، یعنی کم نیاره و بتونی تمرین یا حرکت هاتون رو راحت اجرا بکنید، هیچ مشکلی نداره. اما وقتی که بریم سراغ یک سری حالا تمرین هایی که بهتون در ادامه آموزش میدم که شدت دارن، دیگه نباید اونها رو بیشتر از نهایتاً 2 ساعت انجام بدید، که کاملا براتون اون موقع مشخص میکنم هر تمرین رو چقدر انجام بدید که به خوبی تاثیر مثبت بذاره و نتیجه بگیرید. در کل به این قانون توجه بکنید. تمریناتی که شدت دارن مثل شنا رفتن، بارفیکس رفتن، دویدن، این تمرین ها رو بیشتر از نهایتاً 90 دقیقه انجام ندید. و بهتر هم هست که برای ما رزمی کارها 3 روز در هفته تمرینات بدنسازی باشه و 3 روز دیگه ما تمرکزمون روی ریکاوری و حالا مرور تکنیکمون باشه، اجرای ضربه هامون باشه، اجرای فنون مختلف باشه، یا حالا یادگیری فنون جدید باشه. پس اگر شما بدنسازی کار میکردید یا حالا هر سبک رزمی دیگه ای، تمرینات بدنسازیتون و حالا اون سبکی که کار میکردید رو ادامه بدید، به روالی که گفتم هم با این دوره تمرین کنید. در ادامه من براتون یک سری تمرینات انعطاف پذیری بدنسازی توی قسمت‌های بعد آموزش میدم، براتون میذارم که باهاشون تمرین بکنید و اونجا بهتون توضیح میدم که اگر تمرینات دیگه دارید چقدر انجامشون بدید، اصلا نیازه که انجامشون بدید یا نه. کاملا اونجا خدمتتون توضیح میدم. الان ما برامون یادگیری مهمه. اگر بدنسازی کار نمی‌کنید، هیچ سبک رزمی دیگه‌ای هم کار نمی‌کنید، الان نیازی به انجام تمرین‌های بدنسازی نیست. نیازی به انجام تمرین‌های انعطاف نیست. الان ما می‌خوایم تمام تمرکزمون روی یادگیری باشه. وقتی تمرکزتون رو روی چند تا کار تقسیم کنید، نمیتونید توی یکیشون سریع پیشرفت بکنید یا بهترین نتیجه رو بگیرید. در ابتدا شما نیازی به آمادگی بالایی ندارید، نیازی به انعطاف بالایی ندارید و بهتره که تمرکزتون روی یادگیری باشه که سریعتر به موارد پایه‌ای مسلط بشید، که حالا سریعتر بتونید به مهارت بالای رزمی برسید، بهتر بتونید از خودتون دفاع کنید و غیره. پس نظر من اینه که حالا اگر کار میکردید از قبل ادامه بدید، اگر نه فعلا تمرکزتون رو بذارید روی مواردی که دارم آموزش میدم. خودم به موقع زمانی که موارد پایه‌ای تموم شد و یه حد مناسبی حداقل رفتیم جلو، براتون تمرینات بدنسازی که باید انجام بدید و بهشون نیاز دارید، تمرینات انعطاف و موبیلیتی که بهشون نیاز دارید رو براتون میذارم که باهاش تمرین کنید و به خوبی هم نتیجه میگیرید. این به نظر من بهتره،
چون باعث میشه که سریعتر نتیجه بگیرید و بهتر نتیجه بگیرید. الان تمرینایی که دارید انجام میدید مثل مشت زدن، مثل فنر زدن، مثل انتقال وزن، جابجا شدن ها، اینها خودش براتون یک تمرین بدنسازی محسوب میشه. اگر تا حالا هیچ رشته ورزشی کار نکردید، انجام خود این حرکت هایی که دارم بهتون آموزش میدم، تمرین هایی که دارم بهتون آموزش میدم، تا حد مورد نیاز ما به خوبی بدن رو تغییر دیگه میریم سراغ آموزش جابجایی، تغییر زاویه. فقط قبلش ازتون میخوام که از این دوره هر طور که میتونید حمایت کنید. من این دوره رو به درخواست شما، به عشق شما دارم میسازم و دارم کلی براش وقت میذارم، کلی برای چیزایی که دارم توی این دوره آموزش میدم زحمت کشیدم، کلی از سالهای عمرم رو گذاشتم، کلی مطالعه کردم، کلی عرق ریختم، کلی مسابقه رفتم و غیره که دارم خدمت شما ارائه میکنم. پس لایک، نظر دادن، اشتراک گذاری، اگر کانالمون رو سابسکرایب نداری سابسکرایب کردن یادت نره. بریم سراغ آموزش مورد اول، یعنی جابجایی که خدمتتون گفتم. جابجا شدن توی سبک‌های مختلف رزمی با جابجا شدن افراد معمولی که از راه رفتن استفاده میکنن برای جابجا شدن فرق میکنه. ما توی سبک‌های مختلف رزمی میخوایم جوری جابجا بشیم، جوری حرکت کنیم که بهترین حالت تعادل خودمون رو داشته باشیم، بتونیم ضربه‌های محکم بزنیم توی جابجا شدنمون، بتونیم به بهترین حالت ممکن جابجا بشیم و توی حالت مناسب برای ضربه زدن یا دفاع کردن قرار بگیریم و خلاصه عملکرد خیلی بهتری داشته باشیم به نسبت جابجا شدن با راه رفتن. خب حالا جابجا شدن انواع مختلفی داره. در این قسمت میخوایم به آموزش جابجا شدن به حالت پایه بپردازیم، یعنی ساده ترین حالت ممکنه جابجا شدن و در قسمت های بعد هر جا نیاز بود روش های دیگه جابجایی رو هم بهتون آموزش میدم. خب این روش جابجایی که میخوام بهتون آموزش بدم چند تا قانون داره. قانون اولش اینه که به هر سمتی که خواستیم حرکت کنیم، اول پایی که در همون سمت قرار داره حرکت میکنه و بعد پای دیگرمون دنبالش میره. قانون دوممون اینه که به هر اندازه‌ای که پای اولمون حرکت کرد و جابجا شد، پای دوممونم جابجا میشه. قانون سوممونم اینه که دو تا قانون قبلی رو رد نکنید، نقض نکنید و فاصله پاهاتون به هم نریزه. اینطوری نشید مثلا ببینید پاهاتون نیاد پشت سر هم دیگه، ببینید مثلا این بیاد اینجا، این بیاد اینجا. باید وقتی جابجا شدید، جابجاییتون تموم شد، دوباره اندازه پاهاتون همون اندازه‌ای باشه که در ابتدا بود، روی حالت گاردتون بود. توی قسمت اول بهتون گفتم که اگر فقط میخواید روی حالت بوکس کار بکنید و استایل بوکس داشته باشید، علاقه دارید بهش، کافیه که پای عقبتون رو در حالت گارد به اندازه یک مشت یا یک نصف کف پای خودتون بذارید عقب‌تر و پای جلوتون هم در حالت 45 درجه قرار بگیره، 45 درجه با جلوتون به سمت این یکی پاتون. به این حالت پاهاتون قرار میگیره، با هم موازی هستن و بالا تنتون هم یه خورده بیشتر میپیچه. من توی گارد اصلی خودمون گفتم که 10-15 درجه بدنمون میچرخه، توی بوکس 45 درجه میشه بدنتون کاملا. دست عقبمون به همون حالت چسبیده به فرق، آرنجمون چسبیده، چونمون پایینه، شونه ها بالاست. فقط اینجا به خاطر اینکه ببینید بدنمون بالا تنمون داره 45 درجه میشه، دست جلومون در حالت گارد یه خورده آرنجش از بدنمون یه ذره فاصله بیشتری میگیره، میشه یک مشت و یکم بیشتر، اینقدر بیشتر. به این حالت میشه شونه هامون بالا، شونه پایین، نگاه روبرو، دو تا پا با هم موازیان توی 45 نسبت به روبرو. این میشه استایل بوکس. شما دیگه روی این گارد بایستید و حالا جابجا بشید. پس اگر خواستید با استایل بوکس کار بکنید به این حالت. حالا بریم توی سمت‌های مختلف جابجایی رو اجرا کنیم. میخوام برم به سمت چپ. اول پای چپم که در سمت چپ قرار داره، نزدیک به سمت چپ حرکت میکنه. حالا اگر شما پا چپم باشید که گاردتون با من متفاوت باشه، به همین شکله پای چپتون به سمت چپ نزدیکه، اول حرکت میکنه، بعد پای راستتون دنبالش میره. خب حالا من روی گارد خودم نیستم، شما دیگه روی همون حالا گارد خودتون که پا چپ هستید یا پا راست، روی همون حالت اجرا بکنید. قوانینش یک. خب میخوام به سمت جلو حرکت کنم. کدوم پام جلو هست؟ اگر پای چپم جلو هست، اول پای چپم حرکت میکنه. اگر
چپ گاردم، پای راستم جلوی، اول پای راستم حرکت میکنه. خب پای چپم حرکت میکنه. میخواید جابجایی تمرین کنید، در ابتدا دستاتون رو بندازید روی حالت گارد، دستاتون رو نگیرید، دستاتون پایین باشه، تمرکزتون روی پاهاتون باشه که یاد بگیرید، بعد دیگه با گارد کار میکنید. خب اول پای جلوم حرکت میکنه، پایی که نزدیکتر به سمت جلو، 10 سانت 20 سانت نهایتا 50 سانت دیگه توی حالا نفوذ کردنهای شدید یا فرار کردنهای شدید استفاده میکنیم از 50 سانت یا حالا یه خورده شاید بیشتر دیگه وقتی که حرفه‌ای بشید. حالا بعدش پای دیگرم به همون اندازه که پای جلوم حرکت کرد دنبالش و الان میبینید که دوباره استقرار پاهام و همون شکلیه که در ابتدا بود، روی حالت گاردم ایستاده بودم بود و فاصله بین پاهام به هم نریخته. خب حالا میخوام برم به سمت عقب. کدوم پام به سمت عقب نزدیک‌تره؟ پایی که در حالت گارد عقب قرار گرفته. حالا یا پای راستمه یا پای چپمه دیگه. خب من راست گاردم، پای راستم عقبه. اول پای عقبم حرکت میکنه، توی همون حالت 45 درجه میذاریمش عقب. حالا پای جلوم حرکت میکنه به این شکل. خب حالا میخوام برم سمت راست. کدوم پام به سمت راست نزدیک‌تره؟ خب مسلماً پای راستم. پای راستم رو میذارم، بعد پای چپم رو میبرم. خب به 4 طرف کار کردیم. حالا میخوایم توی زوایا کار بکنیم. توی 4 تا 45 درجه. این یک 45 درجه نسبت به بدن من، این یک 45 درجه، این یک 45 درجه و اینم یک 45 درجه. حالا میخوام برم توی 45 درجه به سمت عقب، توی سمت راست بدن. خب پای راستم نزدیک‌تره، پامو میذارم و حرکت میکنم. حالا میخوام برم توی 45 درجه جلو سمت چپ. اول پای چپم که در همون سمت بهش نزدیکتره، پایی که نزدیکتره حرکت میکنه و بعد پای دیگرم هم دنبالش توی همون زاویه میره. خب حالا میخوام که توی 45 درجه به سمت راست حرکت بکنم ولی به سمت جلو هست. خب پایی که جلوتره اینجا مهمه، میشه 1 و 2. اینجا بستگی داره چه ضربه‌ای هم بعدش میخوایم بزنیم، یعنی میتونیم با پای دیگرمون هم بعداً جابجا بشیم که در ادامه بهتون آموزش میدم. حالا میخوام برم به سمت 45 درجه عقب توی سمت چپم. اول باز پای همون سمت حرکت میکنه و بعد پای دیگرم دنبالش میره. اینطوری نیست که این پامون بره بعد این پامون بخواد دنبالش به تعادلمون به هم برسه. اولویت ما با حفظ تعادل و استقرار محکم و عالی. پس متوجه شدید که حرکت اول با پایی که به اون سمت نزدیکتره و بعدش پای دیگرمون به همون اندازه که پای اولمون حرکت کرده حرکت میکنه. نمیخوام آموزش طولانی بشه، من سری میگم میرم. اگر براتون گیج کننده بود، حتی اگر گیج کننده هم نبود، چند بار آموزش رو ببینید که ملکه ذهنتون بشه، به خوبی توی ذهنتون جا بیفته جزئیاتی که میگم. خب این شد جابجاییمون. حالا من ازتون میخوام که وقتی به صورت ساده اینطوری تمرین کردید بعد بیایید با هم ترکیبشون بکنید. مثلا 1 2 برای خودتون توی سمت‌های مختلف جابجا بشید و بعد که به این شکل توی حالت‌های مختلف جابجا می‌شدید، فاصله پاهاتون به هم نمی‌ریخت. هر بار که جابجا میشید فاصله بین پاهاتون رو چک بکنید. در ابتداها، بعداً دیگه نیاز نیست. 1 جابجا چک بکنید، اگر به هم ریخته است درستش بکنید. دوباره چک بکنید. دوباره چک بکنید. هر بار چک بکنید و اگر اشتباه پاتون رو گذاشته بودید درستش کنید و دوباره ادامه بدید. وقتی روون انجام میدادید و راحت جابجا میشدید توی همه زاویه ها، بعدش بیاید سعی کنید که سریعترش بکنید. ببینید 1 2 بود دیگه، حالا به این شکل میریم. ببینید 1 2، این سریعتر که میشه به این حالت. حالا هی روش تکرار بکنید تا نرم و روون بتونید پشت سر هم جابجا بشید. حالا من نمیخوام که از کادر خارج بشم، به خاطر همین ببینید مثلا از این سمت بعد از این سمت بتونید خیلی نرم جابجا بشید توی زاویه ها و طرفین حرکت بکنید بدون اینکه وقت وایسادید، بدون اینکه توی حرکت پاهاتون بخواد به هم بخوره، مثلا اینجوری نشید. دقیقاً طبق قوانینی که بهتون گفتم پیش برید. اول پای همون سمت حرکت کنه، بعد پای دیگه دنبالش بره. ببینید این میشه حالت سریعش.
ببینید میخوام برم سمت چپ، این پا حرکت میکنه، این پا میاد. وقتی میخوایم سرعتی اجرا بکنیم تا این پا رسید باز این پا حرکت میکنه. میبینید به این حالت. خب خمودن پای جلو هم یادتون نره یکم نشستتون رو داشته باشید. خب دیگه باز توی سمت‌های مختلف جابجا بشید، برید بیاید سمت عقب به سمت جلو، طرفین هی عوض کنید. و حالا من دارم تغییر زاویه انجام میدم چون محیطم کوچیکه. شما تغییر زاویه رو که در ادامه بهتون یاد میدم مثل من میتونید استفاده بکنید اگر جاتون کوچیک بود. پس به این حالت توی پشت سر هم روون انجام بده. فرض کنید یه نفر روبروتون وایساده و دارید باهاش جابجا میشید. میخواید که جلوش رو بگیرید، نذارید فرار کنه. فقط میتونه بیاد بزنه به شما، مثلا میتونه حرکت کنه بره اینجا، جلوش خالی بشه بره. شما باید همیشه جلوش رو پر کنید. حالا فرض کنید که داره میچرخه، باهاش بچرخید. فرض کنید که داره میاد این سمتی، باهاش بیاید این سمتی، باهاش برید این سمتی. اگر یار تمرینی دارید که همین کار رو بکنید. یک بار مثلا شما سعی کنید اون رو جا بذارید، جا به جا بشید به سمت این طرف اون طرف، جلو عقب، و یک بار اون. و طرف روبرو باید سعی کنه خودش رو روبروی شخص دیگه نگه داره. اگر شما رفتید به سمتش، مثلا رفتید جلو، اون بره عقب. اگر شما رفتید عقب، اون دنبال شما بیاد. به این شکل تمرین بکنید تا بتونید جابجا شدن رو خیلی خوب یاد بگیرید و توی بدنتون جا بیفته. حالا میریم سراغ مورد دوم، تغییر زاویه و چرخش به حالت پایه‌ای. تغییر زاویه هم حالت‌های مختلفی داره، روش‌های مختلفی داره، مثل جابجا شدن. ما می‌خوایم فقط به حالت پایه‌اش در این قسمت بپردازیم. در ادامه هر جا نیاز بود روش‌های دیگه‌ش هم بهتون آموزش میدم. خب برای تغییر زاویه باز چند تا قانون داره. قانون اول اینه که یکی از پاها باید بشه پایه اصلی پرگار برای چرخیدن روی اون پا. ببینید الان این پا ثابت بود، حالا میخوام وارونش رو انجام بدم. این پام ثابت باشه، این پام جابجا بشه و من باش بچرخم. خب پس قانون اولمون اینه که یکی از پاها ثابت میمونه و پای دیگرمون میچرخه. قانون دوم اینه که فاصله بین پاهامون به هم نمیریزه و وقتی میچرخیم دوباره هر جا وایسادیم باید روی گاردمون باشیم. توی چرخش باید فاصله بین پاهامون همون اندازه باشه، نباید به این شکل بشه. باید به همون اندازه وقتی جابجا شدیم دوباره فاصله بین پاهامون وجود داشته باشه. خب قانون بعدی که وجود داره اینه که پاتون نباید از زمین کنده بشه. ببینید به این حالت نمیریم. مماس با سطح زمین، پامون رو اینجوری نمیکشیم. مماس نه کشیدن نه بلند کردنه. ببینید یه ذره از سطح زمین فاصله میگیره، یه ذره. اونم برای اینه که استحکاک ایجاد نشه و نهایت سرعت رو داشته باشیم، ولی انقدر نزدیکی که هر زمان بخوایم میتونیم سریع پامون رو بذاریم نزدیک. حالا اگر یکم پاتون کشیده میشد هیچ ایرادی نداره. اگر یکم در ابتدا پاتون بلند میشد هیچ ایرادی نداره. هر بار سعی کنید که مماس به سطح زمین پاتون رو حرکت بدید. یک کم فاصله داشته باشه، یکم هم حالا بگیره ولی زیاد نباشه، عیبی نداره. خب حالا برای تغییر زاویه هم قوانینش رو بهتون گفتم. میریم سراغ اجرا کردنش. خب اگر خواستم به سمت حالا راست به چرخم، یعنی روم از این سمت بیاد به این سمت، ببینید من احساس میکنم که اینجا بهتره که با پای عقبم جابجا بشم و پای جلوم ستون باشه، بهتر میتونم ضربه بزنم. ولی حالا یه جایی هست شما احساس میکنی که باید یه خورده نفوذ هم داشته باشی، یعنی بستگی به این داره که شما توی چه شرایطی قرار گرفتی که بیای از کدوم پات برای چرخش جابجایی استفاده کنی، کدوم پات رو ثابت کنی. حالا این بار مثلا میام به این حالت تغییر زاویه و چرخشم رو انجام میدم، بستگی به حالا نیاز ما داره. خب فقط کافیه قوانینی که گفتم رعایت کنید. خب من میخوام به سمت 45 درجه بچرخم. ببینید پای عقبم رو میچرخونم، حول پای جلوم، پای جلوم شد پای ثابت پرگار، پای دومم میچرخ. پای ستونتون باید احساس کنید که یک میخ خورده وسط پاتون، به این شکل رفته توی زمین، به این شکل میچرخید.
و اینطوری نیست که بلندش کنید بذارید زمین. این باز توی یک سری از موارد مورد استفاده قرار میگیره، اما اینجا پاتون باید ثابت باشه و از زمین کنده نشه. ببینید به این حالت، ببینید به این حالت. حالا میخوام وارونش رو انجام بدم، میخوام با این پام جابجا بشم. این پام رو فرو میکنم توی زمین، این پام رو جابجا میکنم به این حالت، جابجا میکنم و بدنم رو کامل با هم میچرخونم. اینجوری نیست پام بره بدنم بمونه. به این موارد توجه بکنید، اینا اشتباهاتی که انجام میشه. تمام بدن با هم میچرخه، این پا ثابته، این پا داره میچرخه. خب حالا شما میتونید حتی چرخش 180 درجه هم انجام بدید. به این حالت ایستادید، میتونید کاملا بچرخید، روتون عوض بشه. یعنی روم به سمت این طرف بود، حالا روم اومده به این سمت و 180 درجه چرخیدم. حالا 360 که خیلی کم مورد حالا نیاز میشه که مثلا شما بخواید بچرخید. توی چرخش 360 درجه بیشتر از 2 تا چرخش 180 درجه استفاده میکنن که حفظ تعادل بهتری داشته باشن. خب وقتی که به این حالت تونستید اجرا بکنید تغییر زاویه‌تون رو، بیاید تغییر زاویه‌های مختلف رو پشت سر هم اجرا بکنید. به این سمت، به این سمت، با این پاتون. دیگه اینجا میسپارم به خودتون با توجه به خلاقیتتون. بیاید به سمت‌های مختلف. فرض کنید باز یک حریف روبروتونه، هی داره جابجا میشه. از اینجا اومد اینجا، من باهاش میچرخم، نگاه هم بهش باشه، گاردم روبرو نسبت به اون باشه. باز دوباره همینطور چرخید، دوباره چرخید، باهاش میچرخم و سعی میکنم که خودم رو روبروی حریف فرضی خودم نگه دارم. خب حالا جابجایی رو کار کردیم، روون و تغییر زاویه هم کار کردیم، اینطوری روون شد. حالا وقتشه که با گارد کار بکنیم. اگر من گاردم توی توضیح دادم به هم ریخت، دیگه شما گارد خودتون رو به خوبی نگه دارید و با گارد اصولی که بهتون گفتم اجرا بکنید. من ممکنه به خاطر حرف زدن با بدن حرف میزنم گاردم به هم بریزه. خب حالا بعدش روی گارد جابجا بشید و سعی کنید که توی همه زاویه ها جابجا بشید و گاردتون رو به هم نریزه، گاردتون رو به خوبی حفظ کنید. حالا احتمال زیاد همون جلسه اول که این کار رو انجام بدید، وقتی که توی حالت ساده بدون گارد، بدون دستاتون خوب جابجا شده باشید، واقعا خوب تمرین کرده باشید، خوب تغییر زاویه داده باشید، دستتون هم بیارید بالا، خیلی راحت میتونید اجرا بکنید. اگر نمیتونستید اجرا بکنید، جدا جدا اول باز با گارد جابجایی رو تمرین بکنید و بعد توی تغییر زاویه ها به صورت جداگانه تمرین بکنید با گاردتون و بعدش بیاید با هم ترکیبشون بکنید. مثلا ببینید گاردم رو میگیرم، یک، حالا اینجا که رسیدم آخرین جابجاییمو که انجام دادم، گاردم که کامل شد، حالا تغییر زاویه میدم و دوباره به همین حال جابجا بشید، تغییر زاویه بدید، جابجا بشید، جابجا بشید. باز اینجام فکر کنید که حالا یک دشمن فرضی، یک مهاجم، یک حریف روبروتون قرار گرفته و باز باش تغییر زاویه بدید. خودتون به صورت فرضی تصور کنید که مثلا چرخید، الان داره جابجا میشه، باهاش جابجا بشید، جابجا بشید، بعد باهاش تغییر زاویه بدید، داره میاد جلو، شما بکشید عقب، بعد شما برید جلو، اون داره میکشه عقب. دیگه همینطوری کار بکنید توی زاویه‌های مختلف تا کاملا بتونید با گارد خیلی نرم، خیلی مسلط، خیلی روون جابجا بشید و تغییر زاویه بدید. خب حالا جابجایی و تغییر زاویه‌ای که یاد گرفتیم رو به چه شکل تمرین کنیم؟ در قسمت قبل که گارد، فنر زدن و انتقال وزن رو یاد گرفتیم و تمرین کردیم که به تسلط رسیدیم. حالا وقتی می‌خوایم جابجایی و تغییر زاویه رو تمرین بکنیم، میایم مثلا اگر می‌خوایم 1 ساعت تمرین بکنیم، 10 دقیقه اول رو میایم گارد و فنر زدن و انتقال وزن رو مرور می‌کنیم به صورت ترکیبی. میتونید حالا زمان براشون مشخص کنید، 1 دقیقه 1 دقیقه 1 دقیقه، یا به صورت ترکیبی هی گارد بگیرید، فنر بزنید، انتقال وزن دوباره از اول به صورت ترکیبی انجام بدید و اون 40 دقیقه‌ای که میمونه، 50 دقیقه‌ای که میمونه، حالا هر چقدر که زمان دارید برای تمرینتون، حالا اصلا 30 دقیقه، بیاید نصفش رو جابجایی تمرین بکنید، نصفش رو تغییر زاویه. وقتی که به هر دو به صورت جداگانه مسلط شدید، جلسه بعدیتون رو بیاید به این شکل تمرین بکنید. باز 10 دقیقه 15 دقیقه موارد قبلی که یاد گرفتید مثل گارد، فنر زدن و انتقال وزن رو تمرین کنید و
بقیه زمان تمرینتون رو به صورت ترکیبی جابجایی و تغییر زاویه رو تمرین بکنید. یعنی همزمان هم جابجایی رو تمرین بکنید، هم تغییر زاویه رو به صورت ترکیبی. توی زاویه‌های مختلف خیلی نرم سعی کنید جابجا بشید، تغییر زاویه بدید و تمرین کنید. و خوب که حالا تمرین کردید، مسلط شدید، دیگه بیاید سراغ قسمت بعدی. ممکنه توی 2 جلسه، ممکنه توی 4 جلسه و ممکنه توی 5 جلسه تا 10 جلسه شما طول بکشه تا مسلط بشید. خواهش میکنم صبوری بکنید لطفاً و وقت بذارید. خیلی مهمه جابجایی و تغییر زاویه تا کاملا مسلط بشید که به مشکل بر نخورید توی اجرای تکنیک های بعدی که میخواید یاد بگیرید.